با عرض سلام و درود به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامتی دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خیلی متشکرم بابت تمام پیام ها و محبت های شما. واقعا آدم انرژی میگیره و لذت میبره از اینکه این برنامه تونسته اینقدر رو همه مردم ما تأثیر بگذاره و از سراسر دنیا این برنامه ها رو نگاه میکنید و لذت میبرید و به سلامتیتون میرسید. خب در این برنامه در رابطه با یک مشکل زانو حرف میخوام بزنم که سوالات خیلی زیادی در این یکی دو سال اومده. واقعا بنده به خیلیشون جواب دادم، ولی این مشکل زانو به یک مدیریت خاصی در فیزیوتراپی نیازمنده که به همین لحاظ تصمیم گرفتم یه برنامه خاص برای این موضوع بسازم و اون هم یه مشکلی هست به اسم والگوس واروس نی یا فرم زانو که حالت او و یا اکس میگیره. اگه ما به این اسکلت بدن که نگاه بکنیم، این خط زانو در واقع از خط پا از وسط زانو میره و به مچ پا میرسه و همینجوری که در این عکس ها هم میبینید این باعث شاغول باشه که نیروها بتونن خوب پخش بشن و از بالا و هم از پایین نیروهایی که به زانو وارد میشن بتونه خوب بار رو تحمل بکنه و مشکلی پیش نیاد. ولی در خیلی از مواقع یا به خاطر مسائل ژنتیکی یا مسائل تراما یا مسائل بیماری های خاصی این مشکل میتونه حاد بشه و یا زانو به طرف داخل میره، در واقع اینجوری میشه که به این میگن والگوس نی یا اکس نی، در واقع اینجوری میشه، و یا به طرف بیرون میره که اونی یا واروس نی و یا بونی میگن. اما اگه بیایید اینجا واسه من رو زانویت هم نشون بدم، یکم بیا اینجا. خب ببینید الان از اینجا که نگاه بکنیم این خط تقریبا مستقیم میره. حالا اگه اینا رو بدی داخل، والگوس رو نشون بده، اینور بچرخ به اینور، به دوربین بچرخ، الان این حالت میشه. وقتی که این همونجا واسطا، وقتی که والگوس به وجود میاد، اکس نی که به وجود میاد، تمام این سیستم بایومکانیک بدن به هم میخوره. حالا این در حالت صاف یکم میره داخل، در واقع این زانوها به طرف داخل میان اینجوری. خب میتونید تصور بکنید وقتی که این مشکل به وجود بیاد، در واقع این حالت که به وجود میاد، این بافتای داخل تایت میشن، این آداکتورا تنز و کوفته و خشکیده میشن و از طرف دیگه طرف باسن ویکنس به وجود میاد، ضعیف میشه، مایچه های باسن گلوتیوس ماکسیموس و مینیموس. و از طرف دیگه وقتی که این میره داخل میتونید تصور کنید که رو مچ پا هم ببر داخل، ببین اینم به طرف پرونیت میشه. باز خیلی مشکل پیچیده و حساسی از نظر بایومکانیکی، از نظر فیزیولوژیکی، و از همه مهمتر چیزی که باعث ناراحتی و درد میشه. ببینید اینجا اینا رو قبلا نشون دادم. خب میتونیم اینجا ببینیم که این استخوان ران ماست، فیمور، و این تیبیا، اینم فیبولا، این در واقع بیرون پاست، اینم طرف داخل. وقتی که این به طرف الان ناکنی که در واقع ما حالا در این برنامه این موضوع چون خیلی مفصله و مسائل زیادی داره، من تصمیم گرفتم که اینو در دو برنامه براتون توضیح بدم. برنامه امروز در مورد والگوس یا ناکنی یا اکس نی هست، در واقع این حالت رو امروز بحث میکنیم. هفته بعد و برنامه بعد راجع به اونی یا باز شدن به طرف. پس اکس نی و والگوس واروس بر چه مبنایه؟ بر مبنای این قسمت پایین بدن نسبت به پروکسیمال، دیستال بدن نسبت به پروکسیمال. این توجیه پذیر اینجوریه توضیحش که از اینجا شروع میشه. اگه پس به این ور بیاد، به طرف بیرون بیاد، قسمت پایین پا نسبت به این میشه والگوس. اگه به طرف داخل بشه که میشه اونی یا بونی، میشه واروس، که امروز راجع به این موضوع حرف میزنیم. خب وقتی میتونیم تصور بکنیم که وقتی این به این ور میره، در اینجا لاکسیتی به وجود میاد، در واقع فشار بیش از حدی به طرف بیرون وارد میشه به این مینیسک و مخصوصا این
لاترال لیگامنت. ببینید این مفصل زانو بارها توضیح دادم، این استخونه و دو تا غضروف بینشون داریم که میگن دیسک. این پاتلا تندونه که از روی پاتلا میاد به تیبیا وصل میشه و در این داخل هم که پوستریور ایس لیگامنت که به اسم PCL میگیم و اینجا هم آنتریور کروشیات لیگامنت میگن که این وسط اینا را همه با همدیگه استابیلیتی میدن به زانو. خب همونجوری که گفتم پس وقتی این به طرف داخل بره، اینجا هم نشون بدم، این به طرف داخل که بره این حالت رو پیش بیاد، اینجا فاصله پیدا میکنه و اینجا فشار بیش از حد نیرو وارد میشه که میتونه مسائل و ناراحتی خیلی زیادی به وجود بیاره، گیت یا راه رفتن مردم تحت تاثیر میذاره و ده ها مشکل. حالا این چجوری به وجود میاد؟ یکی این که همونجا اشاره کردم ژنتیکه. بچه‌ها و مردمی که در روز باشون سر و کار داریم، اگه تو خیابون هم شما دقت بکنید متوجه میشین بعضیا وقتی راه میرن زانوهاشون به هم میخوره برای والگوس نی یا اکس نی یا ناک نی. به همین خاطر ژنتیک یکی از دلایل ایجاد این مشکله که متاسفانه فرم‌های بدن بارها گفتم فرق میکنه، قد پا، فرم زانو، کف پا. یکی از دلایل دیگه که این مشکل به وجود میاد به خاطر تراماست. برفرض تو فوتبال یه لگد میخوره به اینجا، وقتی خب به اینجا ضربه وارد بشه، نیرو میتونیم تصور کنیم که به این ور اینو باعث پارگی ایجاد میکنه. و یا در شرایط تنیس، سکواش، در خیلی از ورزشکاران این میتونه به وجود میاد. یا کسی هم تراما نداره ولی اشتباه تمرین میکنن که این خودش باز میتونه موضوع مهمی باشه. برسر وقتی یکی اسکوات میره، اما یه دوستا اسکوات برو، آفرین، ببین الان زانوش اگه دقت بکنیم یکم به طرف بیرون داره میره. به همون خاطر مخصوصا و کسانی که وزنه سنگین میزنن وقتی که میان یا زانو میره داخل یا میره بیرون که حواسشون هم نیست. به همون خاطر بایستی موقعی که تمرین میکنید اندازه وزنه را طوری رو اصول کافیه مرسی طوری بالا ببرید که اینجور مشکلات رو با وجود نیاره. و مسئله بعدی که باعث والگوس واروس میشه متاسفانه بیماری های مثل آرتروز هستن که وقتی که آرتروز با وجود میاد چی میشه؟ این قضروف که منیسک میگن و یه قضروفی هم زیر کشکک زانوست آسیب میبینن و این در واقع دیجنریت میشن، یعنی از اون حالت صافی که این سر استخون الان اینجا داره میتونه بیرون بیاد و مثل اینجا حالت زبر بشه که اون از یک طرف، از طرف دیگه خود قضروف هم که همون حالت رو پیدا میکنه. ببینید الان نزدیک که ببینید این سر داخل قضروف صافه ولی تو آرتروز حالت چیز میشه، در واقع سوراخ میشه و دیجنریت میشه و نهایتاً بستگی داره که این ور بیشتر آرتروز ایجاد بشه یا این طرف. به همون خاطر باز در بیماری هم میتونه این مشکل والگوس واروس به وجود بیاد که ده ها مشکل دیگه باز تو کمر و پا به وجود میاره و تو راه رفتن، بلند شدن، نشستن تمام این افراد درد میکشن. ولی قبل از اینکه برسیم به مسائل مدیریت و تمرین و غیره که اینو چجوری در منزل خودتون مدیریت بکنید، به یه نکته خیلی مهم میخوام اشاره بکنم که متاسفانه در کشور ما خیلی چیزا سریع از اون حالت علمیش در میاد و یا حالت چشم در چشمی میشه. من همونجور که اشاره کردم صدها سوال در طی این 1-2 سال اخیر فقط برای این مشکل والگوس واروس دریافت کردم که اگه بخوام عکساشون رو براتون نشون بدم تقریبا به طور قاطع میتونم بگم 60-70% به هیچ وجه هیچ مشکل زانو ندارن و یه جورایی خود تلقینی و یا متاسفانه دوست آشنایی یا یک کسی که غیر متخصصه بهش میگه بله زانوهات فرمش بده یا رفته داخل یا رفته بیرون و کافیه
تو مسائل پزشکی دوستان کافیه من فیزیوتراپیست به اشتباه به یک نفر بگم زانوی شما آرتروز داره، کافیه بگم زانوی شما حالت او داره، اکس داره، این دیگه میره تو مغزش و از نظر روانی داغونش میکنه. به همین خاطر تو تشخیص بایستی خیلی دقت بکنن همکاران فیزیوتراپیست و سایر متخصصین مثل ارتوپدیک و غیره. و از همه مهمتر بدون مطمئن بودن و 100% اطمینان داشتن به هیچ وجه به بیمار نگیم که این مشکل داری، مگر اینکه شواهد و مدارک کافی داشته باشیم که یکی واقعا خط زانوی شاغول نیست یا یکی واقعا آرتروز داره. و الا تأثیرات اینجور مسائل رو بیماران و مردم خیلی زیاده و مردم هم خواهشن اول اینکه خودتون سعی نکنید در واقع تشخیص بدین که آیا زانوی شما صافه یا نه. خیلی سخت این نوع تشخیص ها، حتی خیلی از متخصصین هم متاسفانه در خیلی از مواقع شاید اشتباه بکنن. به همین خاطر بهترین راهش اینه که شما اگه احیانا دردی مشکلی دارین پیش یک همکار فیزیوتراپیست یا یک همکار ارتوپد مراجعه بکنید و الا خودتون به هیچ وجه سعی نکنید تشخیص انجام بدین و یا با خوندن 2 تا مطلب خیلی ساده در وبسایتی جایی بگین که برای من زانوم حالت او داره یا اکس داره. پس این مسئله را حتما حائز اهمیت قرار بدین و سعی نکنید خودتون تشخیص بدین. منتها حالا ما چجوری بتونیم که این متوجه این مشکل بشیم؟ برفرض تو بچه هامون اگه در راه رفتنهای معمولی اما 1-2 دفعه با والگوس نی راه برو ببینید، اگه دیدید یه نفر اینجوری راه میره دوباره برو 1-2 دفعه، آفرین. اگه همچی حالتی، حالا این اکستریم میشه، این خیلی حالت زیادشه، دیدین در بچه هاتون میتونید پیش یک متخصص ببرید. یا اگه کسی از درد میناله، ناراحتی و درد داره در زانوش، باز میتونید پیش متخصص ببرین. یا برفرض یکی صبح پا میشه خشکی و درد در ناحیه زانو داره، یا یکی میره فوتبال بازی میکنه یا بسکتبال بازی میکنه، والیبال بازی میکنه، فرداش میاد میگه من این بغل زانوم درد میکنه. اینها نشونه هاییه که شما میتونید پیش متخصص برید و در مرحله اول سعی کنید به هیچ وجه از خود درمانی شروع نکنید، مخصوصا برای تشخیصش. ولی وقتی که یه نفر برفرض شما گفت یه متخصص که شما این فرم زانو رو دارید، دیگه مسئله فرق میکنه و در اون موقع است که این تمرین‌ها و این نکاتی که برایتون میگم میتونه خیلی مهم باشه. خب پس چند تا نکته حائز اهمیت بود. یکی این که این اولا خیلی زیاد نگران نباشید. در خیلی از مواقع هم اینم بگم که دوستان ما شاید مثلا 100% این شاغول نباشه ولی مشکل زیادی ایجاد نمیکنه. این مشکل در یک سری مواقع میتونه خیلی ریسک بالایی داشته باشه. یکی برای ورزشکاران حرفه‌ای و دوم در موقع بیماری. بنده شخصا صدها بیمار یا برای این مشکل اومدن یا با آسیب‌های دیگه اومدن، بهشون هم میگم زانوت برفرض یکم قوس داره، ضربدریه، ولی جای نگرانی نیست، چون با توجه به نوع زندگی و فعالیت‌هایی که شما داری این به هیچ وجه مشکلی برای شما ایجاد نمی‌کنه. پس اینی که همه این روزا میگن زانوی من شکلش به هم خورده و مشکل داره رو خواهشاً از سرتون بیرون بیارید، مگر اینکه مشکلی واقعا داشته باشین. چرا؟ چون فرم زانو طوریه که ببینید اینجا هم نگاه بکنید قشنگ میبینید این قسمت کندیل داخلی زانو، قسمت فیمور، این یک کندیل، اینم یک کندیل، این بزرگتره و برای همون خیلیا ببینید از اینجا تا اینجا نگاه بکنید نسبت به اینور خیلی بزرگتره. این فرم زانویه. شما بر مبنای این نمیتونید بگین که زانوی من اومده داخل. وقتی که این فرم خیلی شدید باشه، برفرض مثل همینقدر که من الان نشون میدم، اون موقع دکترها، همکارای پزشک میان جراحی میکنن. در جراحی هم با یک سری اکس‌ری و اسکن های خیلی دقیق اندازه اون چیز رو در میارن. برفرض بعد میان این استخون از اینجا میبرن، طوری تراش میدن که
اون صاف بکند اون فرم زانو را، که این شاید میتونم به جرات بگم 5% الی ماکسیموم 10% بیماران نیاز به این جراحی داشته باشند. پس ببینید جراحی رو تقریبا اکثریت شماها بایستی فراموش بکنید، مگر اینکه خیلی شدید باشه اون موقع جراحی لازمه. قبل از اینکه تمرین‌ها رو انجام بدیم من یکی دو تا نکته‌ای که سلف منیجمنت و کمک میکنه براتون نشون میدم که خیلی حائز اهمیته. خب یکی از نکاتی که خیلی کمک میکنه، همونجوری گفتم، این وقتی که به داخل میره زانو این قسمت بیرونش تحت فشاره، به همون خاطر با یک 5 دقیقه به مدت 5 دقیقه در هفته یکی 2-3 دفعه میتونید اینجا را خیلی راحت ماساژ بدین. و یه تکنیک دیگه ای هم که هست، ما این حالت قشنگ دستون میذارید از بالا به پایین که میگیم فریکشن، این از این منطقه از اینجا اگر من یکم فشار بدم دردش هم شاید بیاد، ایشون هم میدوه، تا اینجا را قشنگ این لیگامنتی که همونجا نشون دادم از اینجا تا اینجاست، اینو هفته 2-3 دفعه اگه همچین مشکلی دارید اینجا رو ماساژ بدین و ریلیز میکنه اینجا رو. خیلی خب. بعد یکی دیگه این کل آیتی بند که از اینجا میاد و به اینجا وصل میشه اونو و گلوتس رو با این فوم رول حالا بخواد به بغل ما، آفرین، اینو حالا میتونی یکم سلف ماساژ بدی، آفرین، خیلی یواش یواش، آفرین. و این تکنیکی میتونه استفاده بکنید. گفتم که این قسمت داخل ران وقتی که این اینجوری میشه این قسمت داخل ران تنز میشه، اونم یکم ریلیز میکنید که خیلی کمک میکنه. خیلی خب. این و یا اگه احتمالاً بعد فوتبالی جای اومدین خیلی درد شارپی چیزی داشتین، میتونید یکم یخ اینجا بذارید که آیس بکنید برای 5 دقیقه 10 دقیقه، اونم خیلی کمک میکنه. خب این از این یه سری کشش‌ها هم هست که در ادامه تمرین براتون نشون میدم. خب همونجوری که گفتم وقتی که این زانو میره به داخل این قسمت تایت میشه، این قسمت باسن ضعیف میشه. به همون خاطر اولین تمرینی که ما شروع میکنیم در این حالت قرار میگیرید و این پا رو میارید بالا و پایین. این در واقع الان این قسمت گلوتس که گفتم ضعیف میشه تو این آسیب، اونجا رو تقویت میکنید. همونجوری که گفتم ما باید تمام مایچه ها و بافتای پا رو از باسن تا پا طوری مدیریت بکنیم یه سری قوی بشن، ریلیز بشن و کش بیان که بتونیم اینو مدیریت بکنیم. اینو 2 تا 10 تا انجام میدین. یکی بعدی میاریم بالا و نگه میدارید که حدود 20 ثانیه 30 ثانیه و کم کم بیشتر میکنید. یکی بعدی میرید بالا و خیلی یواش برمیگردین. 1 2 3 4 5 برو بالا. 1 2 3 4 5. خب این یه تمرین خیلی خوبه. حالا اینو تو جلو هم میتونی نشون بدی رو دست و پا. در این حالت این پا را میاری به بیرون، آفرین. 1. این دوباره این ابدوکتورای باسن قوی میکنه که تصحیح میکنه فرم زانوی شما را. اینم 2 تا 10 تا دوباره انجام میدین. یه بریک استراحت نیم دقیقه میکنید، باز میاری بالا و نگه میداری، آیزومتریک نگه میداری 20 ثانیه 30 ثانیه 3 دفعه تکرار میکنین. یکی بعدی هم دسن میکنی، اسلولی میای بیرون. بعد 1 2 3 4 5. یکی بعدی که خیلی تمرین خوبیه، اکستند میکنی پاتو. اینم یکم تمرین خیلی خوبیه و ریلکس اند رپیت. اینم یه 10 تا انجام میدین که همین که گفتم مشکل اصلی وقتی که این میره به جلو اینجا ضعیف میشه که این وقتی قوی بکنیم اینو تصحیح میکنه. به همون خاطر خیلی حائز اهمیته که عالی استندینگ. خب یه تمرین دیگه که خیلی خوبه، روی یک پا وای میسین. این خصوصیتی که این بالانس بورد داره در برنامه‌های قبلی هم نشون دادم، کل استابیلیتی منطقه زانو را میبره بالا. منتها اگه اولش خیلی اینجوری میشین، دستتون بگیرین به یک جایی، سعی کنید اول مقاومت بره بالا، بعد دستتون رو ول میکنید.
و 2 تا 1 دقیقه میتونیم واسیم، بعد پاتون رو بیاریم بالا ببریم پایین که اینا خیلی تاثیرات خوبی داره. یکی بعدی اما هاف لانجز on the ball. خب یکی بعدی این no just the front one. اینو خم میکنید به جلو، منتها اگه چون زانو اکسنی که داشت این زانو به این ور میره، شما نمیذارید دیگه به اونجا بره، خیلی محدود و راحت کم دامن حرکتی باشه که مطمئن باشین این روی این خط بمونه و حتی اگه یک کم هم به بیرونم چه بسا بدین بهتر باشه. یک تمرین عالی هست اینجوری. تمرین بعدی که خیلی خوبه raise the arm as well. کیتلبل انجام میدین، منتها چون زانو به شما داخل رفته، شما یک کم مثل الان پا رو باز میکنید که به طرف بیرون یک کم بره. نه اما do it this way, just raise all the way up. اوکی. خب این تمرینم خیلی خوبه. یک کم پاهاتون رو بیشتر باز میکنید که زانویاتون به طرف بیرون یک کم هدایت شده باشه، منتها نه خیلی زیاد. منتها تقویت اصلی در این مشکل یکی برای باسنه و یکی هم این ابدوکتورا و اکستنسورا. یه تمرین دیگه که خیلی خوبه برای این مشکل، در این حالت وای میستین و این پایی که روش کار میکنین رو میاریم بالا. خیلی تمرین عالیه برای ابدوکتورا و باسن. و یکی بعدی if you're tired let me know. Relax. Bring upward like this. No, side raising, side. With bended knee. It's difficult. Yes. این تمرین خیلی خوبیه که بتونید انجام بدین. البته این خیلی سخته. خب در آخرم اسکوات رو انجام میدین، بدن صاف باشه، یک کم زانو رو نذاریم به داخل بره، یک کم صاف و به طرف بیرون هدایت میشه و 2 تا 10 تا انجام بدین، زیاد نریم پایین و don't go too far, just enough. Yes. خیلی عالی. یک تمرین دیگه هم که خیلی خوبه، در این حالت پا رو میبریم بیرون و یواش برمیگردونین که خیلی تمرین خوبیه، هم برای این قسمت پا هم برای باسن. خیلی خوب. اینا رو که انجام دادیم، پس ببینید تمرین طوری بود که تقریبا هیچ وسیله نیاز ندارین، یه وزن 5-6 کیلویی و 3-4 تا هم کشش انجام میدین. اما بیا این کشش رو نشون بده. گفتیم این قسمت داخل ران تایت میشه و حالت لانجز میرین رو پای دیگه قشنگ که اینجا و نگه میدارین. hold on for 20 second و ریلکس. خیلی عالی. خیلی خوب. و یکی بعدی هم که تمام مایشای باد اینو کش میارین، نگه میدارین 20 ثانیه 3 دفعه تکرار میکنید و این قسمت پا را اینجوری کش بیارید خیلی یواش. کریان ببین الان پایشون رو ببینید، مشکل رو میبینید، فرق این الان مشکل داره، ما you had a big problem there. این ببینید پای منو ببینید، اینقدر باید بره. این حالا بعد we will fix it. And یکی از مشکلات دیگه ای که هست باز آکیلیسه که بایستی کش بیارین. اما شدتون از ول که در این حالت این مایچ ببینید زانو یه سری مایچو از بالا یه سری از پایین باید همشون رو مدیریت بکنید که بتونید نتیجه خیلی خوبی بگیرید. خیلی خوب. اما and last one اینجوری وای میسین، دستاتون رو میذارین داخل پا و پوش اوتوارد که این قسمتی که گفتیم تایت میشه تو والگوس اینو کش بیارید. خیلی خوب. به هر حال برای این مشکل بهتره که پیش همکاران فیزیوتراپیست برید، ولی اگه دسترسی ندارین و نمیتونید حتما این تمرین‌ها رو خونه انجام بدید با سایر نکاتی که گفتم و بیشتر از همه هم نگران نباشید.
اگه هم پروفشنال فوتبال و بسکتبال و ورزش‌های دیگه بازی میکنید که حتما باید تحت نظر باشید مرتب و امیدوارم که این برنامه هم مورد ثمر استفاده قرار گرفته باشه. تا برنامه بعد و هفته بعد، خدا نگهدار. مرسی ما.